هیچ کدوم از ما مادرها به طور ذاتی دوست نداریم که با بچه‌مون بد رفتاری کنیم، اما گاهی اوقات دلایل مختلف و زیادی ممکنه به وجود بیاد که باعث خشم و ناراحتی یه مادر باشه. اگر میخواید راهکارهای مناسبی رو برای کنترل خشم و ناراحتی خودتون در برخورد با فرزندتون پیدا کنید و اینطوری آرامش رو به خونه و خودتون و بچه‌تون برگردونید، بهتون توصیه میکنم دیدن این ویدیو رو از دست ندید. اولین راهکار به عنوان مهمترین راهکار برمیگرده به نقش پدر خانواده، یعنی حمایت و همراهی پدر از مادر. پدر باید بدونه که یک مادر در کنار تمام خستگی‌ها، ناراحتی‌ها و خشمش به درک شدن از طرف اون نیاز داره. احتیاج داره که اگر یک زمانی واقعا خسته است، پدر آستیناشو بالا بزنه و وارد آشپزخونه بشه. احتیاج داره یک زمانه با همسرش 2 نفره وقت بگذرونه، یه چایی بخورن، یه قدمی با هم دیگه بزنن، بچه‌ها رو یه جایی بذارن دور از هیاهوی شلوغی اونها، یه خلوت 2 نفره داشته باشن. نیاز داره که ازش دلجویی بشه، هر روزگاهی براش هدیه خریده بشه، نیاز به تعریف و تمجید داره. یه مادر نیاز داره حتی در عین خستگی هم این کلمه رو از همسرش بشنوه که تو چقدر زیبایی. و در واقع هیچ مسکن قوی به اندازه نوازش‌های مردونه نمیتونه یه مادر خسته و خشمگین رو آروم کنه. دومین راهکار برمیگرده به خود مادر. اول از همه باید قبول کنین که اصلا مادر بی‌عیب و نقص وجود نداره. خطا کردن و اشتباه کردن بخشی از فرایند طبیعی مادر بودنه. پس اگر زمانی فکر میکنید که کنترل شرایط از دستتون خارج شده، نه شما مادر بی‌کفایتی هستین، نه فرزندتون کلا قصدش از به دنیا آمدن این بوده که با شما لجبازی کنه و روی حرف شما بیسته. افکار منفی فقط باعث میشن که با کوچکترین خطایی که از فرزندتون ببینین از کوره در بیرون شروع کنین به داد و فریاد کردن. به خودتون حق بدین که یک وقتایی هم اشتباه کنید. راهکار سوم اینه 2 تا ویژگی خیلی مهم مادری رو در خودتون تقویت کنید. اول مهربان بودن، دوم قاطع بودن. مهربان بودن همون چیزیه که مانع از این میشه که شما بر سر فرزندتون داد و فریاد کنید و قاطع بودن شما در عین آرامش باعث میشه که فرزندتون ازتون حساب ببره و کار به جایی نکشه که بازم مجبور به داد و بیداد کردن بشین. راهکار چهارم برمیگرده به اینکه کلا خودتون رو با آروم صحبت کردن عادت بدین. اگر میخواین یه حرفی به بچه‌تون بزنین که شرایط عادی و نرمال و هیچ جنگی هم در پیش نیستش و بچه‌تون توی اتاق و شما توی آشپزخونه این، یه خورده به خودتون زحمت بدین و به این حرفی رو که میخواین به بچه‌تون بگین از راه نزدیک از توی اتاق خودش بهش بگین. اینطوری کلا به صحبت کردن آروم عادت میکنین. اگه یه زمانی هم مجبور بشین و داد بزنین، اصلا خودتونم از اینکه داد زدین تعجب میکنین. پس سعی کنین با آروم صحبت کردن عادت کنین. قبل اینکه برم سراغ راهکار تاثیرگذار بعدی، اگر تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردین و به نظرتون مفید بوده، ویدیو رو لایک کنین و با سایر دوستانتون هم که احتیاج دارن این حرفا رو بشنون به اشتراک بگذارید. و اما راهکار پنجم به این برمیگرده که از دستورات زماندار در رابطه با بچه‌تون استفاده کنید. اینطوری باعث میشه که خشم و عصبانیت خودتون هم کمتر بشه. یعنی چطور؟ مثلا بچه شما قراره که ساعت 4 بره سراغ درس و مشقش و الان داره تلویزیون تماشا میکنه. به جایی که صبر کنید تا دقیقه 90 رأس ساعت 4 به بچه‌تون اعلام کنید که مثلا الان وقت شروع کردن به درسته، تا بچه هم اصلا جاش بلند نشه و هی شما هرس بخورین و آخرش هرس خوردنتون به داد و فریاد ختم میشه. ساعت که رسید به 1:04 به بچه‌تون اعلام کنید که مثلا دخترم یا پسرم یکم دیگه زمان تموم میشه و باید بری سر درس و مشق. این 2 تا نتیجه خیلی عالی در پی داره. اول اینکه مغز کودک وارد مرحله جنگ و گریز با شما نمیشه و حالت تهاجمی به خودش نمیگیره. مغزش به خودش با خودش تجزیه و تحلیل میکنن که بالاخره زمان داره تموم میشه، آمادگی پیدا میکنه. دومی که شما هم هرس نمیخورید که در 3 ساعت که رسیده کار انجام نشده و استرس که واقعا بچه‌م از درس و مشقش موند و در نهایت این داد و فریادیه که فقط برای شما و بچه‌تون به جای میمونه. پس سعی کنید از دستورات زماندار استفاده کنید. زماندار کردن دستورات معجزه میکنه. چند بار امتحان کنید، اون وقت نتیجهشو برای من کامنت کنید. راهکار ششم که به نظر من خیلی مهمه این هستش که یکم از کارها و مسئولیت‌های خودتون کم کنید و مسئولیت رو بین بقیه اعضای خانواده تقسیم کنید. باور کنید که اگر همه کارهای دنیا رو شما به تنهایی انجام بدین، کسی مدال افتخار به سینه‌تون نمیزنه. در نهایت یه دست شما در نکنه ساده است، پولی به حسابتون واریز نمیشه. پس مادر خوب بودن به معنای اینکه شما همه کارهای خونه رو انجام بدین نیستش. مادر خوب بودن یعنی شما بلد باشین خونه رو مدیریت کنین و اعضای خانواده رو به چالش کار کردن وادار کنین.
یعنی برای همه نقشه خودش رو مشخص کنید تا هر کسی یک گوشه کار رو بگیره و کار در طول روز از پیش بره. راهکار هفتم به این برمیگرده که یاد بگیرید بعضی وقتا به جای صدای بلند صحبت کردن و داد زدن موقع عصبانیت از تغییر چهرهتون استفاده کنید. یعنی موقعی که عصبانی هستید به جای که داد و بیداد کنید یه مدت تلاش کنید که فقط عصبانیتتون رو با چهرهتون به بچه‌تون نشون بدید. وایسین جلوش، دستتون رو بزنید به کمرتون و اخماتون رو بکشین توی همدیگه. یه کاری کرده تمام تلاشتون رو بکنین تا این زیپ رو ببندین و سعی کنین هرس بخورین و فقط با چهرهتون نشون بدین که عصبانی هستید. بعد از یه مدتی دیگه شما نیستین که هرس میخورید، این بچه‌تونه که حساب کار دستش میاد که مامان واقعا عصبانیه. و اگر یه زمانی دیگه فاجعه به مرحله برسه که شما مجبور به داد زدن بشین، بچه شما اون وقت میفهمه که دیگه خط قرمزا رو عبور کرده و دیگه فاجعه داره اتفاق میفته. و در نهایت آخرین راهکاری که میتونم به عنوان یک مادر بهتون بگم، نه به عنوان یک روانشناس، اینه که خداییش یکم استانداردهاتون رو پایین بیارید. سعی نکنید همیشه همه چیز پرفکت و عالی باشه، خونه تمیز و مرتب باشه. اینو قبول کنید که واقعا شرایط خونه‌ای که توش بچه وجود داره با خونه‌ای که قبلا توش بچه وجود نداشته زمین تا آسمون فرق میکنه. همیشه از صبح تا شب بشینین و بسابین و خودتون رو هلاک کنین و آخر شب که میشه یا در طول روز انقدر خسته و ناراحت و عصبانی هستین که با 100 من عسل نمیشه خوردتون. تا بچه‌تون کوچکترین کار معمولی هم که تا انجام میده زود از کوره در میرین و عصبانی میشین. یکم ریلکس کنید، یکم راحت باشید، باور کنید که استراحت کردن هم حق شما هستش. شما هم حق دارین یه وقتایی تفریح کنید، یه وقتایی برای خودتون استراحت کنید، از چیزای خوبی که دوست دارین لذت ببرین. یکم از اون زمانایی که همیشه در حال شستن و رفتن هستین رو بذارید کنار، صرف استراحت خودتون رو کنید. من اینو خواهرانه بهتون میگم، استراحت کردن هم حق شماست. بسیار خب دوستان خوبم، اگر از این ویدیو لذت بردین ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن از همراهای همیشگی ما باشید. با امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.